سلام، به کانال آشپزی من خوش اومدید. امروز با دستور پخت یک تارت کیک فوق‌العاده خوشمزه با سس توت فرنگی خدمتتون رسیدم. بریم که با هم مواد اولیه‌اش رو مرور کنیم. تخم مرغ 2 عدد، شکر 1/2 پیمانه، شیر 1/2 پیمانه، روغن مایع 1/2 پیمانه، آرد 2 و 1/4 پیمانه، بیکینگ پودر 1/2 قاشق چایخوری، وانیل 1/2 قاشق چایخوری، توت فرنگی 250 گرم، شکر 1/2 پیمانه، نشاسته ذرت 3 قاشق غذاخوری، آب 1 پیمانه. خب بریم که با همین کیک خوشمزه رو آماده کنیم. قبل از شروع کار میایم و قالبمون رو آماده میکنیم. میتونید از این قالب های تارت توخالی استفاده کنید. تمام قالب رو با کره همدمای محیط خوب چرب میکنیم. وقتی که تمام قالب چرب شد، 1 قاشق آرد رو داخل قالب میریزیم و قالب رو کاملا میچرخونیم تا تمام قالب به آرد آغشته بشه. بعد از اینکه تمام قالب با آرد پوشیده شد، آردهای اضافی رو از اون خارج میکنیم و قالب رو کنار دستمون قرار میدیم. برای آماده کردن مایع کیک 2 عدد تخم مرغ همدمای محیط رو داخل کاسه میشکنیم. حالا شکر و وانیل رو بهش اضافه میکنیم و با همزن دستی حدود 1 دقیقه هم میزنیم تا تخم مرغ از هم باز بشه و شکرمون حل بشه. وقتی که شکر کاملا حل شد و یک مایع کرم رنگی رو به دست آوردیم، روغن مایع رو به همراه شیر به موادمون اضافه میکنیم و حدود 30 ثانیه دیگه مخلوط میکنیم تا کاملا یک مایع یک دستی رو داشته باشیم. برای آماده کردن این کیک ساده نیاز به همزن برقی نداریم. با همین همزن‌های دستی هم کارمون را میفته. خب برای مرحله آخر آرد رو به همراه بیکینگ پودر داخل الک میریزیم و به مایع کیکمون اضافه میکنیم. بهتر از قبل 2 الی 3 بار آرد رو الک کنید تا کیکتون پف بهتری داشته باشه. خب مایع کیک رو با همزن به آرومی هم میزنیم تا آرد کاملا با موادمون مخلوط و گلوله‌ای از آرد وجود نداشته باشه. حالا مایع کیک رو به طور یک نواخت داخل قالب میریزیم. اگر مایع کیکتون رو یک جا بریزید، کیکتون حالت گنبدی و سطح ناصافی رو بعد از پخت به خودش میگیره. فر رو از قبل با دمای 180 درجه سانتیگراد گرم کنید. قالب رو در طبقه وسط فر قرار بدید و به مدت 35 الی 40 دقیقه کیک رو بپزید. خب تا زمانی که کیک داخل فر در حال پختن هست، میایم و سس توت فرنگیمون رو آماده میکنیم. 250 گرم توت فرنگی رو داخل قابلمه میریزیم. شکر و 1/2 پیمانه از آب رو هم بهش اضافه میکنیم. کمی مخلوط میکنیم و ظرف رو روی حرارت ملایم قرار میدیم. و اجازه میدیم آب جوش بیاد و شکر حل بشه. وقتی توت فرنگی ها کمی شروع به له شدن کردن، مابقی آرد رو به نشاسته ذرت اضافه می کنیم و خوب هم می زنیم تا نشاسته کاملا حل بشه. حالا نشاسته رو به آرومی به توت فرنگی اضافه می کنیم. دقت کنید موقعی که
نشاسته رو میریزید دما رو خیلی خیلی پایین بیارید، چون نشاسته سریع خودش رو میگیره. وقتی که نشاسته رو اضافه کردیم صبر میکنیم با حرارت ملایم و مدام هم زدن تا توت فرنگی ها کاملا له و سسمون به غلظت برسه. وقتی که سس به این غلظت رسید اون رو از روی حرارت بر میداریم و داخل ظرف دیگه میریزیم و با گوشت‌کوب برقی یا میکسر اون رو کاملا میکس میکنیم تا توت فرنگی ها له و پوره بشن. وقتی کاملا پوره شدن اون رو از صافی رد میکنیم تا تخمای اون جدا بشن. حالا سس آماده شده رو کنار میذاریم تا کاملا خنک بشه. میتونید به جای توت فرنگی از آلبالو، تمشک و میوه های ترش دیگه هم استفاده کنید. خب این هم از کیک ما کاملا پخته و آماده شده. اون رو از قالب جدا میکنیم و اجازه میدیم کمی خنک بشه. بعد از اینکه خنک شد سس توت فرنگی رو بهش اضافه میکنیم و به مدت 1 ساعت اون رو در یخچال استراحت میدیم تا کاملا سس خودش رو بگیره. بعد از 1 ساعت قالب رو از یخچال خارج کردیم. همونطور که میبینید سس کاملا خودش رو گرفته و کیکمون آماده شده. حالا میایم و روی اون رو با پودر پسته یا نارگیل تزیین میکنیم. شما میتونید برای تزیین از شکلات آب شده هم استفاده کنید. بهتر شکلات آب شده شما شکلات شیری باشه تا نمای کیکتون رو زیباتر کنه. این هم یک برش از کیک تارت با سس توت فرنگی ما. ممنون که تا انتهای ویدیو همراه من بودین. اگر از ویدیو خوشتون اومده اون رو لایک کنید، کانال من رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنار اون رو بزنید که اگر ویدیوی جدید گذاشتم از اون با خبر بشید. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.